میکنند و پروینه بانو در جاده صنعت بردباری عرضه میکنیم، موضوع را میکنیم که سرودای او داخل از جمهور و بیرون از آن در پرواز باشند. پروینه بانو خوش آمدی. آواز خوش از زینت هر انجمن است، زیبنده شکوفه های سرو و چمن است. در هر سرود و ترانه دلکش تو میری خوشی مادر است، میری وطن است. یک قرصکی به خوار میزنیم. مرحبا. سلامت باشند، توی مبارک باشد. شوهر سینازنین، پدر و مادر شوهر توی مبارک شد. همه مهمانا خوش آمدن. یک سرودی غریبی میخونم، بعدن رقص بازی اگر امکانیت باشه. زنده و سلامت باشند.